روز چهارشنبه 26 اردیبهشت زندانی سیاسی عقیدتی خسرو بشارت پس از تحمل 15 سال اسارت در زندان قزلحصار توسط قضایی رژیم اعدام شد. در هفته گذشته دست کم 16 زندانی از جمله یک زندانی زن در زندانهای قزلحصار، مشهد، ایلام، اصفهان و بم توسط قضایی رژیم اعدام شدند. زندانیان شرکت کننده در کمپین سه‌شنبه های نه به اعدام در 16 هفته اعتصاب قضا با انتشار بیانیه‌ای به انتقال دو زندانی عقیدتی سیاسی برای اجرای حکم اعدام اعتراض کردند. آنها در بیانیه خود نوشتند رژیم ولایت فقیه برای جلوگیری از قیام به سرکوب در خیابانها با گشت ننگین ارشاد و سرعت بخشیدن به صدور و اجرای احکام ننگین اعدام در زندانها روی آورده است. روز یک شنبه 23 اردیبهشت ماموران گارد زندان اوین به بند زنان یورش برده و وسایل آنها را بازرسی کردند. مامورین گارد کلیه وسایل زندانیان را بازرسی و تخریب کردند. آنها حتی کفش‌های زندانیان را پاره کردند و هنگام بازرسی از الفاظ رکیک علیه زنان زندانی استفاده کردند. روز پنجشنبه 27 اردیبهشت زنان زندانی در زندان ارومیه دست به شورش زده و با ماموران گارد زندان که برای سرکوب آنها اعزام شده بودند درگیر شدند. این شورش زمانی به وقوع پیوست که مأمورین جهت انتقال یک زن زندانی برای اعدام به بند زنان مراجعه کردند. زندانی سیاسی کاروان شاهی پروانه در اعتراض به بلا تکلیفی 20 ماهه خود در زندان ارومیه دست به اعتصاب قضا زده است. این زندانی سیاسی در آبان 1401 توسط عوامل وزارت اطلاعات دستگیر شده و تاکنون بلا تکلیف مانده است. زندانی سیاسی وحید بنی عامریان به خاطر همکاری با سازمان مجاهدین متهم به بغی شده است. این اتهام می تواند به صدور حکم اعدام یا احکام سنگین علیه این زندانی سیاسی منجر شود. شیوع ساس در بند 8 زندان اوین منجر به بحرانی در این زندان شده است. بر اساس گزارشات رسیده زندانیان به خاطر گزش ساس شبها امکان استراحت ندارند. همچنین بیمارستان شهدای تجریش به زندان اوین اعلام کرده که از پذیرش بیماران اعزامی از این زندان به دلیل شیوع ساس خودداری خواهد کرد.